راندیسانتیس فرماندار فلوریدا قرار است روز چهارشنبه کارزار انتخاباتی ریاست جمهوری 2024 خود را آغاز کند. فرماندار 44 ساله جمهوری خواه یک محافظه‌کار صریح است و مدت هاست که رقیب اصلی دونالد ترامپ برای نامزدی جمهوری خواهان محسوب می شود. آیا شما می خواهید کشوری خاصی را تحریم کنید؟ اگر آنها آمریکایی‌ها کشتند، به نظر من باید آنها را ممنوع کنید. شما تماشا خواهید کرد و به ما اطلاع خواهید داد. خب، پس امروز این رون دسانتیس را به خاطر بسپارید. تا به حال در مورد دسانتیس اخلاق‌گرا شنیده ای؟ رون دسانتیس به شدت مخالف اتانول بود. آیا شما این را می دانید؟ دسانتیس با عنوان یک رهبر رکگو در مسائل فرهنگی بحث برانگیز با یک ستاره ملی در سیاست جمهوری خواه تبدیل شده است. او سبک جنگی ترامپ و بسیاری از سیاست‌های او را در پیش گرفته است، اما خود را نسخه جوان‌تر واجد شرایط ریاست جمهوری می‌داند. فلوریدا اولین ایالت در کشور است. ما هر سال یک روز را برای آموزش بدیهای رژیم‌های کمونیستی در طول تاریخ به دانش آموزان مدرسه خود اختصاص دادیم. ما در فلوریدا حقیقت را در مورد مارکسیسم و لنینیسم می‌گوییم. رون دسانتیس از ووکیسم صحبت میکند. ووکیسم ایدئولوژی چپگرایان در ایالات متحده که به معنی بیدار شدن هست. این دستور کار چپ ایدئولوژی ووکیست تهدیدی برای آزادی های ماست. این به سالن های مجلس محدود نمی شود. بنابراین ما بله در مجلس با ووکیست مبارزه می کنیم، اما در مدارس نیز با ووکیست مبارزه می کنیم. بنابراین خطر زیاد است. آنچه در فلوریدا نشان دادیم این است که اگر رهبری جسورانه نشان دهید، برنامه جسورانه ای را دنبال کنید، می توانید این افراد را شکست دهید. ما آنها را در ایالت فلوریدا شکست دادیم. دسانتیس تلاش میکند کاخ سفید را از جو بایدن رئیس جمهور آمریکا پس بگیرد و او قصد دارد تصمیم خود را در یک گفتگوی آنلاین با مدیر عامل توییتر ایلان ماسک اعلام کند. این رویداد فقط صوتی خواهد بود و در فضای توییتر پخش خواهد شد.